من در یک خانواده فرهنگی به دنیا آمدم. پدرم روزنامه‌نگار هستند و مادرم معلم. از اولی که به دنیا آمدم تقریبا رفتم مدرسه، به خاطر اینکه مادرم معلم بود و جز 3 ماهی که برای مرخصی زایمان بود، بلافاصله بعدش دیگه من با مامانم میرفتم مدرسه و ما رو توی مهد کودک نگه می‌داشتن که توی خود مدرسه بود. این باعث شد که من 4 سالگی باسواد بشم، خوندن نوشتن یاد بگیرم، ریاضی یاد بگیرم و این ادامه داشت تا وقتی که خودم رفتم مدرسه که رفتم دیگه مدرسه برای من جذابیت نداشت، به خاطر اینکه ریاضی بلد بودم، ادبیات تا 5 دبستان تمام شعرها رو حفظ بودم. معلم وقتی یاد میداد بچه‌ها چجوری بنویسن من داست رو میکشیدم، یا وقتی میگفت این سبد این شکلی نوشته میشه من سبد رو نقاشی میکردم. با یه دفتر پر نقاشی هر روز برمیگشتم خونه و در واقع هنر از اون زمان، نقاشی توی زندگی من اومد. کارای من زمانی مفهومی شد که رفتم موزه، از یک نمایشگاه 2 سالانه کاریکاتور بازدید کردم. حرفی که توی کارا بود باعث شد که من احساس بکنم که کارای منم باید یه حرفی داشته باشه و تبدیل شدم به یه کاریکاتوریست و تصویرساز. 13 سالگی اولین کاریکاتور من توی روزنامه کیهان چاپ شد، راجع به تورم و مشکلاتی که قشر کارگر در اون زمان داشتن و این ادامه دار شد. من تقریبا در تمام روزنامه‌هایی که توی اون دوره باز میشد و روزنامه جدید ایران، زن، آفتاب امروز، صبح امروز، حالا خیلی های دیگه کار کردم و در واقع کار حرفه‌ای من از نوجوانی شروع شد. و اینکه هنرستان آزادگان گرافیک خوندم و اولین نمایشگاه انفرادیمو 18 سالگی در گالری طرح نو برگزار کردم و به عنوان مدیر هنری مجموعه نشریات ابرار انتخاب شدم و گنبد کبود اولین روزنامه نوجوان کشور بود و بعد یه مدت مدیر هنریش هم شدم. در واقع این استارت زندگی من به عنوان یک نقاش بود. 2 خاله مامان من داشت که یکیشون ازدواج کرده بود و بچه نداشت و یکیشون هیچ وقت ازدواج نکرده بود. ما تقریبا با اینا زندگی میکردیم و اینا خیلی آدمای خاصی بودن. همش داشتن یه چیزی میبافتن، ولی اینا بافتنشون هم فرق داشت، چون که خیلی داستان سرا بودن، خیلی روایتگرای خوبی بودن و فوق‌العاده فضایی که توش زندگی کردن، زمانی که توش زندگی کردن رو خیلی خوب توصیف میکردن، جوری که برای منی که یک بچه بودم این جذابیت داشت. من همیشه آرزو میکردم برم توی بچگی اینا و اینو تجربه بکنم. داستان که تعریف میکردن، من رشد اون بافتنی و بزرگ شدن بافتنی، بافته شدنش مثل تولد بود برای من. احساس میکردم که یه موجودی داره جون میگیره. وقتی تموم میشد من احساس میکردم که جورابی که بافتن، شالگردنی که بافتن، پلیوری که بافتن این زنده است. گاهی باشون بازی میکردم و حرف میزدم و برایم یه شخصیت زنده داشتن و بعد یه مدت که احساس میکردن این دیگه کهنه شده، حالا یا سوراخ میشد یا خراب میشد، اینو میشکافتن و ازش یه گوله بزرگ درست میکردن. بعد دوباره شروع میکردن به بافتن، یه چیز دیگه میبافتن و اونجا من احساس کردم چقدر مرگ غیر واقعیه و چیزی به عنوان نیستی وجود نداره. چیزی که از بین میره در واقع دوباره شکافته میشه و این بافته میشه. در واقع من اون زمان احساس میکنم به تناسخ اعتقاد داشتم، فقط واژه رو نمیدونستم. این توی ذهن من بود تا اینکه اولین پورتره رو با این عنوان کشیدم. این پورتره یه لبخندی روی لبشه که داره خودش رو میشکافه. در واقع اون لبخندی که روی لبش هست تداوم زندگی ما. از زمانی که نطفه شکل میگیره، از زمانی که یه بچه به دنیا میاد، در واقع همزمان با این تولد داره شکافته میشه، از عمرش کاسته میشه. ولی همه امیدواریم، همه لبخند میزنیم، روزای خوب داریم، روزای بد داریم و در واقع این شکافته میشه
تا زمانی که تمام بشه شکافتن و یک آغاز دیگه شروع میشه. الان تقریبا یه چیزی بوده 10-12 ساله که من دارم این نقاشی بافتنی رو میکشم و علت بافی بودن کارهای من در واقع اینه که مرگ رو زیر سوال ببرم و اینکه چیزی به عنوان نیستی وجود نداره. هر شروعی یک امتداده و دوباره یک شروع دیگه، حالا در یک قالب دیگه، و این به من حس امیدواری میده. احساس میکنم که یک چرخه بسیار زیبا در جریانه که هرگز از حرکت نمیافته. من هنوز نفهمیدم داستانایی که خالای مامانم تعریف میکردن داستانایی بود که واقعا از جایی شنیده بودن یا اینکه از خودشون در آورده بودن، چون در واقع همیشه پایان داستانا عوض میشد. یعنی یک داستان با چند تا پایان. برای همین من همیشه دوست داشتم که یه فیلم سینمایی ببینم که با چند تا پایان باشه، 2 تا 3 تا یا بیشتر، چون من اینو تجربه کردم و خیلی اتفاق جالبی بود. اینم بگم که من خیلی گوش خوبی هستم برای آدمای خوش صحبت و بچه که بودم آدم نمیدونه که اینا رو برای چی جمع میکنه، ولی الان میدونم که تمام این خاطرات، تصویرهایی که توی ذهن من تشکیل شد از حرفهایی که از دور و بریام شنیدم داره تبدیل میشه به نقاشی، یک اثر ماندگار. در واقع باید ممنون اطرافیانم باشم به خاطر اینکه یک گنجینه خیلی ارزشمند توی ذهنم از آدمایی دارم که خیلی دوستشون دارم و این خیلی جالبه که بی‌پایانه داستانایی که دارم، چون خیلی از شخصیت‌هایی که من هنوز درباره‌شون کار میکنم و نقاشی میکشم دیگه در قید حیات نیستن، ولی من هنوز درباره‌شون کار میکنم. من عاشق رنگم. پالت رنگای من بسیار شاده. نقاشی‌های من خیلی رنگیه و پالت نقاشی من برام خیلی مقدسه به خاطر اینکه ترکیب رنگ میکنم و اینا رو توی جعبه نگه میدارم و ممکنه خیلی حجم بالایی من رنگ درست کنم. آبیایی که دوست دارم، سبزای خاص و رنگایی که توی کارهای من میبینی. اصولاً زیادم میسازم از این رنگایی که استفاده میکنم. در پوش میذارم و هر روز صبح مثل کسی که گلدون داره یا مثلا باغچه‌شو آب میده اینا رو با اسپری خیس میکنم که این رنگا از بین نرن. و خودم احساس میکنم چون من به عنوان یک انسان دارم کار میکنم، دنیا رو از نگاه یک انسان نگاه میکنم. شاید به دلیل اونه که بیشتر فیگور میکشم. گاهی اوقات حتی گیاهام که میخوام بکشم، حیوانات هم میخوام بکشم، یک بخش انسانی بهش میدم تا بتونم از زبان یک انسان بهش بپردازم. چون آسیب پذیری ها، غم و اندوه و یأس و امید و همه چیز رو من میتونم در قالب یک انسان توصیف بکنم. حتی اگر بخوام چیز رو از زبان گیاهان بگم یا حیوانات یا اشیا، و این به من حس خوبی میده که ویژگی انسانگونه به همه چیز بدم، حتی چیزایی که زنده نیستن. توی بیشتر کارهای من بک‌گراند و پس زمینه خیلی چیز خاصی نیست، خیلی به چشم نمیاد، اتفاق خاصی توش نیفتاده. یه جور همیشه برای خودم هم سوال بود که چرا من هیچ وقت موفق نمیشم که یه اتفاق توی پس زمینه بیفته. در واقع من پس زمینه رو دعوت کردم به وجود اون پرسوناژ اصلی. یه جورایی شخصیت اصلی توی کارهای من پس زمینه رو قورت داده.
مثلا من یه فیگور میکشم که اون فیگور یه کشتی توی سرشه، چیزی که میتونست تو پس زمینه باشه و یا آدمی که روی سرش درخته، پرنده است یا المان‌های دیگه‌ای که تو کارهای من دیده میشه. محیط اطراف میتونه تاثیرگذار باشه روی هر چیزی که زنده است، تاثیرگذاره. اگر بخوام یه مثال براش بزنم، درست مثل اینه که در واقع انگار شخصیت اصلی رو توی یک رنگ فرو میبرم، یک رنگ هم نه، رنگ‌های مختلف، چون جامعه رو دارم مثال میزنم و وقتی این دستمال سفید رو بیرون میکشی رنگ‌ها رو به خودش گرفته و در نهایت هیچ چیزی توی پس زمینه باقی نمیمونه و این اتفاقیه که توی بیشتر کارهای من میفته. وجود المان‌های جنسی توی کارهای من در واقع برمیگرده به تمی که بقیه کارهای من داره. من اصولاً توی کارام در مورد یک آغازی حرف میزنم، در مورد یک شروعی حرف میزنم. همه چیز در واقع حس شروع داره و ادامه و امتداد. در واقع المان جنسی هم به نوعی بیانگر همین حسه. از نظر من لقاح یک اتفاق شاعرانه است. من زمانی که شروع کردم به اضافه کردن المان‌های صریح جنسی توی کارهام، هدف من این بود که فقط شروع رو نشون بدم، پیدایش و آفرینش رو نشون بدم و چیزی غیر از این نبود. سنم که پایین تر بود خیلی جرأت این که بخوام اینا رو علنی کنم و اجرا کنم نداشتم. خیلی سختم بود. خب من توی جامعه زندگی میکنم به دلیل محدودیت هایی که هست. البته من نمیتونم بگم مختص جامعه خودمه. ارائه چنین کارهایی حتی در غرب و کشورهای دیگه هم یک مقدار سخته و به خصوص کاری که من قرار بود ارائه بدم، چون به هیچ عنوان قرار نبود این کارهای اروتیک باشه. من خیلی از کارامو میبینم که مخاطبا با انواع و اقسام برداشت‌های مختلف میان و آدم لذت میبره. خب میگه چقدر جالب، از یک کار چند برداشت. ولی قرار بود این اتفاقی در مورد المان جنسی بیفته فقط یک برداشت باشه و اون هم اون حسی که من قرار بود توی این کارا ارائه بدم، در مورد به وجود آمدن، در مورد آغاز و پیدایش و آفرینش حرف بزنم. یواش یواش شروع کردم و ایده ها رو روی بوم آوردم. مرحله سخت‌تر شروع شده بود این که چجوری اینا رو نمایش بدم. یه زمان احساس کردم که آمادگیشو دارم و تونستم حرف و دقیق و اونطوری که احساس میکنم توی کار بگنجونم، جوری که هیچ برداشتی غیر از اون چیزی که من میخوام نباشه. از این بابت خیلی خوشحالم که حتی یک نفر هم چیزی غیر از اون چیزی که من مد نظرم بود برداشت نکرد. این تابو شکنی نیست. این یه چیزی که درون همه هست، فقط خیلی سخت اشاره کردم بهش. و من میخوام این اشاره ها رو با دقت بسیار و تا جایی که بشه هوشمندانه ادامه بدم. من به عنوان یک نقاش کلاً از زندگیم لذت میبرم. به نظرم هیچ روزیم شبیه روز قبل نیست. سعی میکنم که با هر شرایطی خودم رو شاد نگه دارم، ولی خب هر کسی توی زندگیش در هر قالبی که باشه یه روزای خاصی داره، یه اتفاقای خاصی هست که براش خیلی ارزشمنده. من این افتخار داشتم که کار من موزه هنرهای معاصر در تهران یکیشو خرید که خیلی از این بابت خوشحالم. دیگه این که من یه همکاری خیلی خوبی با دانشگاه هاروارد دارم انجام میدم و یه کتاب تصویر سازی کردم برای دانشگاه هاروارد که 2 از دانشمندان دانشگاه هاروارد روی این پروژه کار میکنن. یعنی یکی ادیت میکنه کتابی که نویسنده نوشته و منم تصویر سازی کردم.
این کتاب خیلی متفاوته با بقیه کتاب‌های علمی و من توی این کتاب شاهد کشفایی هستم که این دانشمندان انجام میدن. خب من یه نقاش هستم و ما تقریبا 2 هفته یه بار جلسه داریم با این 2 تا دانشمند ارزشمند دانشگاه هاروارد و من در طی این جلسه ها فی‌البداهه یه سری طراحی میکشم راجع به بحثی که میکنن و بحثا بیشتر راجع به اتفاقاتی که توی خواب میفته، چون این دانشمندان روانپزشک هستن و اینا از ادراک عکس گرفته بودن و من این عکس‌ها رو دیدم و این خیلی برای من هیجان انگیز بود و به عنوان یک نقاش برام خیلی تصویرسازه. خوشحالم که این شانس رو داشتم که با دانشگاه هاروارد این همکاری رو داشتم. 90% نمایشگاه من میتونم بگم خارج از کشوره و بیشترم سوئیس نمایشگاه میذارم و دانمارک هم نمایشگاه زیاد داشتم و خب این نمایشگاه ها خیلی خوبه برای من، خیلی لذت بخشه چون که تونستم در سطح بین المللی کارامو نمایش بدم و از اونجایی که برای من خیلی ارزشمنده که کارام دیده بشه، نگاه مخاطب خیلی برام ارزشمنده، ولی خب سختی‌های خودش هم داره. من اولای کارم که میخواستم نمایشگاه بذارم خب یه خورده اولش نمیدونستم چجوری کارا رو ببرم چون کارای من خیلی بزرگه و اول به این فکر کردم که کارا رو قاب شده ببرم، بعد دیدم نمیشه، خیلی هزینه داره. این هزینه هایی که باید کارا به صورت کامل یا پست میشد یا کارگو میشد خیلی سرسام آور بود و من خب حمایت دیگه هم از طرف دولت و نمیدونم گالری چیزی نه، خودم بودم و خودم. هیچ کسی هیچ وقت من حمایت نکرده و همیشه خودم روی پای خودم بودم و سر همین رفتم نجاری یاد گرفتم و شروع کردم به ساختن بوم. اروپا که میرفتم، حالا سوئیس بودم، دانمارک بودم، هر جای دنیا که هستم چوبو میخرم و میبرم و اندازه‌ها رو میزنم و قاب میسازم و تابلوها رو قاب میکنم و تا این مرحله به استقلال رسیدم. الان دیگه برام خیلی راحته، تابلوها رو رول میکنم، گرچه گاهی رولام خیلی بزرگ هستن و اونا هم کلی دردسر داره، ولی خب در هر حال زحمتی که براش میکشم پاسخش هم میبینم. چیزی که برای من خیلی جالبه و منتظر دیدنش در آینده هستم اینه که ببینم هنرمندایی که در آینده بلند میشن و هنر معاصر رو خواهند ساخت، در هر شاخه هنری که باشن چه چیزی رو میخوان نشون بدن و نگاهشون نسبت به دنیا چیه. معاصریت در آینده برای من خیلی سواله، چون به هر حال ما نسلی بودیم و گذشته و قبل از ما که خیلی بازتر زندگی کردیم. ما طبیعت رو دیدیم، حس کردیم، دشت رو دیدیم، حس کردیم، روستا رفتیم، گشتیم تا جایی که میشد، حالا از هر قشری، هر جای دنیا. چیزی که دیده میشه در مورد نسل جدید و انسان‌های جدیدی که به وجود میان اینه که خیلی وابسته به تکنولوژی هن. تحرکشون کمتر شده، مردم رفت و آمدشون خیلی محدودتر شده. من حتی توی اروپا آدمایی میشناسم که از شهر خودشون خارج نشدن، یک محیط کاملا بسته رو دیدن. دوست دارم ببینم در آینده اینا چجوری کار خواهند کرد. من یک گلخونه دارم که این گلخونه یه جای خیلی عجیبی واقع شده، در واقع یه شهرکه ولی جایی که گلخونه من هست انگار آخر دنیاست. یعنی دور تا دورت دشت وسیعه که این دشتای وسیع میخوره به کوههای عظیم و شبای پرستاره. نمیدونم، احساس میکنم که بیابان عریانه خودشه و هیچ چیزی برای پنهان شدن نیست. سایه کم میبینی، فرصت میکنی آسمون رو ببینی. من احساس میکنم توی شهر شاید هفته ها بگذره هیچکی به آسمون نگاه نکنه، ولی توی آسمون دشت بیابان تو محاله که آسمون رو نادیده بگیری. من تا جایی که بتونم وقتی که ایران هستم میرم و اونجا کار میکنم. فکر میکنم کارهای خیلی خوبی هم اونجا انجام دادم و
خودم حس خوبی نسبت بهشون دارم. من نقاشی هستم که همه جا میتونم کار بکنم، اینم بگم. خودم مختص به آتلیه نکردم. من هیچ جا استودیو ندارم که بگی مثلا یک اتاق خاصی، یک فضای خاصی رو در نظر گرفتم که مثلا اونجا کار بکنم. در واقع هیچ ایزوله‌ای وجود نداره، چون احساس میکنم که به اندازه کافی توی جامعه ما قید و بند و این جای اونه، نمیدونم از اینجا تا اینجا مال این، هی تفکیک. من گاهی اوقات میرم تو آشپزخونه کار میکنم، گاهی اوقات توی سالن و شیوه کار منم این هست که روی زمین کار میکنم. پارچه بوم روی زمینه و من میشینم روی زمین، روش غذا میخورم، میخوابم، چای میخورم، قهوه میخورم، گاهی هم میریزه روش. و توی خیلی از کارهای من این اتفاقایی که افتاده، مثلا قهوه برگشته روی بوم من یا چای ریخته یا هر چیزی، گاهی اوقات دلم نمیخواد که اینا از بین برن، چون احساس میکنم این یه بخشی از کار منه. من موزیک هم موقع کار گوش نمیدم، به خاطر اینکه دلم میخواد تو زندگی باشم. احساس میکنم اون موزیک من محدود میکنه به فضای اون کسی که اون سازو میزنه یا آهنگی که میخونه. دلم میخواد در لحظه زندگی بکنم و حسو از زندگی بگیرم. صدای حرف زدن آدمایی که تو خونه هست، صدای تلویزیون، اینا صدای طبیعیه که روی کار من 100% تاثیر گذاره. حتی گاهی اوقات صدای ترافیکی که از بیرون میاد. تا جایی که میتونم سعی میکنم خودم رو محدود به هیچ چیزی نکنم. هر کاری که دوست دارم توی نقاشی انجام میدم و در هر جایی برام فرقی نمیکنه، ولی بیشتر لذت میبرم که توی بیابان کار بکنم، چون اون آرامش به من حس شاعرانه میده و کارهام شاعرانه تر میشه. هیچ وقت دوست نداشتم نقاشی رو به عنوان یک شغل بهش نگاه کنم، بلکه نقاشی برای من یک نیاز روزانه است، یه چیزی مثل غذا خوردن، نفس کشیدن. ولی خب به هر حال شغل منم هست و امیدوارم که یک روز شرایطی پیش بیاد که بتونم تمام کارامو توی ایران نمایش بدم و یه سری محدودیت‌ها و حساسیت‌هایی که روی بعضی کارها هست از بین بره و حداقل هنرمندا بتونن با آزادی بیشتری کار انجام بدن. من احساس میکنم که هر هنرمندی آرزوش این هست که اول توی کشور خودش خوب شناخته بشه و اولین مخاطبانش مردم خودش باشن، بعد کوله بارشو ببنده برای جاهای دیگه.